سلام، من علیرضا دفاعی. امروز قرار هستش که با لذت ناو عکاسی از یک ادکلون عکاسی کنیم و فضایی رو برای این جنس عکاسیمون در نظر گرفتیم. من دوست داشتم که از سنگ هایی که 3 سال پیش من در کارخانه فرروکروم جغت‌ها یه پروژه عکاسی داشتم و محصولاتشون اومد، من برای محصولاتشون هم داخل استودیو عکاسی کردم. سنگ سیلیس هست که من امروز تصمیم گرفتم که در چیدمانم از این سنگ ها استفاده بکنم. فضایی رو به صورت چیدمان آماده کردیم در کانسپتمون، ادکلون خودمون رو که درب بسیار بسیار جذاب و زیبایی داره. یعنی ما در زمان نورپردازی به دلیل بافت بسیار جذابی که از چوب در درب ادکلون ما استفاده شده، نورها باید به گونه‌ای باشه که بافت به اصطلاح درب و رنگ درب ادکلون با تاچ و هایلایت های خوبی به نتیجه برسه. من شروع میکنم با نورها و چیدمان نوریمون شروع میکنم. یکی یکی نورهای خودمون رو اضافه میکنیم. اول من فوکس خودم رو بر روی لوگو متمرکز میکنم. خب من با توجه به چیدمانی که دارم، من سطح شیشه‌ای رو بر روی به اصطلاح زیر پروداکتم که سطحی رو به اصطلاح در نظر گرفتم، شیشه‌ای هستش که سنگ‌های خودم و چیدمان خودم رو برای اون قرار دادم. به این دلیل که تصمیم دارم نوری رو از زاویه پایین به شیشه بتابونم و من تاش‌های نوری رو از کف چیدمانم به سمت بالا داشته باشم و حجم‌هایی رو بر روی سنگ‌های گذاشته شده ایجاد کنم به دلیل اکتی که قرار هست در انتهای کار بعد از رسیدن به نور درست اضافه بشه به محصولم. به همین خاطر من نور اولمون رو، نوری که میخوام از کف بتابونم، از یه سافت باکس 30x60 استفاده میکنم و منتها به دلیل اینکه نمیخوام خیلی نوری میخوام که بین نور پرکنتراستی که از رفلکتور زوم میاد و نور سافتی که سافت باکس ها به ما میدن. به همین خاطر من دیفیوزر دوم سافتم رو از روی اون باز میکنم. یه دونه فوم بورد مشکی هم دارم. ببینید بله. شما میتونید اگر سپای کوتاهتون مثلا سپای کوتاهی دارید، ارتفاع رو بیارید بالا. به دلیل اینکه من میخوام کمی ارتفاع نور من پایین‌تر باشه نسبت به سطح شیشه‌ای که گذاشتم، نورم رو پایین کار قرار میدم و برای اینکه جایگاه درستش حالا با کمی تغییر زاویه مشخص بشه، بعد از اینکه من فلاشم رو تخلیه کردم، من نورم رو در 1/16 تنظیم میکنم و تصویر اول رو ثبت. نور اول رو تنظیم کردیم. فکر میکنم که کمی شدت نورم رو بیشتر کنم، جدیتر تاشهای نوری من دیده بشه. به همین خاطر من نورم رو یک استپ بالا میبرم. بسیار بله. اتفاقی که الان داره برای تصویر ما میفته، بک‌گراند ما، دیفیوزری که قرار دادیم، از نور اولی که ما روشن کردیم تحت تاثیر قرار میگیره و تصویر ما روشن میشه. اولین کاری که میکنیم، ما باید جلوی روشن شدن بک‌گراند خودمون رو بگیریم که نور مستقلی که قرار هست بر روی این بک‌گراند اتفاق بیفته انجام بشه. یه فوم بورد مشکی این ارتفاعش کمه، برای من یه پایه اگر بیاری، من مانعی رو بین فضایی که نور من به اصطلاح پرتاب میکنه
به سطح کف من و بک‌گراندم قرار میدم با فومبورد مشکی که بتونم از پرتاب نور به سمت فومبوردم جلوگیری کنم. یک بار دیگه ما عکسمون رو میگیریم ببینیم موفق به کنترل نور برای بله دقیقاً اتفاقی که افتاد. الان سطح زیرین من با توجه به جنس نوری که پرتاب کردیم روشن شد و بک‌گراند من بدون هیچ گونه تاثیر از نور به اصطلاح اول من به اصطلاح روشن نشد، اما میتونیم نور مستقلش رو داشته باشیم. من نیم استپ نور خودم رو اضافه میکنم فکر میکنم که حجم نور در حال حاضر اتفاق بهتری افتاده. نور دومم رو به دلیل اینکه شیشه و فرم شیشه اتکلون من در درجه اول فرم بسیار بسیار جذابی داره، همونطور که گفتم درب اتکلون بافتی رو داره که ما میخوایم روی اون مرحله دوم سوم کار بکنیم، منتها به دلیل شفاف بودن شیشه اتکلون برای جذابیت بصری و دیده شدن رنگ و شفاف بودن شیشه ما از این قابلیت شیشه اتکلون استفاده میکنیم و نور دوم خودمون رو با مودیفایر رفلکتور زوم و استفاده از هانیکام که فالاف نورمون رو کوچک کنیم بر روی دیفیوزرمون هدایت میکنیم. فالاف نوری رو دقیقاً در پشت پروداکتمون حالا به میزانی که بعد از تصویر اول تصمیم میگیریم ارتفاع با بالا پایین بردن ارتفاع و زاویه شکل فالافی که بر روی دیفیوزر من درست میشه میتونه تغییر بکنه. من همونطور که شما میبینید رفلکتور زوم ها، من زمانی که رفلکتور زوم ها یا حالا که ساده ترینش که در همه اونها وجود داره کاسه استاندارد به کاسه استاندارد معروف هست، زمانی که من بدون هانیکام دارم استفاده میکنم فالاف بسیار بسیار وسیعی داره، اما از هانیکام 10 درجه استفاده میکنم، نورم رو متمرکزتر میکنم و فالاف نورم رو به گونه‌ای جمع میکنم که قسمتی از پشت پروداکت من رو روشن کنه. من مثلا مدلینگ نورم رو خاموش میکنم به دلیل اینکه خیلی از مدلینگ ها حرارت بالایی دارن، نورهای تنگ سن هستن و حرارت بالایی دارند. اگر فراموش کنید فیلتر رنگی بر روی نورتون باشه و یا هانیکامتون بر روی نورتون قرار بگیره، ممکن است در مدت زمان کوتاهی به دلیل حرارت هانیکامتون آسیب ببینه یا مدت زمان طول هانیکامی که بسیار بسیار کاربردی هم هست کوتاه بشه و آسیب ببینه. من نور اولم تنظیم کردم، نور دومم رو مثلا تنظیم کردم و میخوام ببینم تأثیری که نور دوم من، یعنی نوری که از بک‌گراند دادم به پروداکت من به چه گونه است. ببینید داخل به اصطلاح بطری من، داخل شیشه اتکلون من کاملا روشن شده، برند من حتی داره دیده میشه و ما قسمتی از به اصطلاح نوری هم که از سطح کف داره پرتاب میشه، قسمتی از بطری رو به اصطلاح شیشه اتکلون ما روشن کرده و تاش نوری رو بر روی در اتکلون ما آورده که قطعا نورهایی که ما در مراحل بعد شروع کنیم اضافه کردن و کنترل کردن کاور میکنه و تأثیری در تصویر ما نخواهد داشت. من کمی نور بک‌گراندم رو باید به سمت چپ هدایت کنم. چون دوست دارم که کاملا از در کادر من از دو طرف یه نسبت متقارنی بر روی تصویر من باشه. بسیار عالی. اگر من تصمیم داشته باشم با تغییر زاویه به اصطلاح مربوط به هد نور من با پایین آوردن بالا آوردن فالاف ایجاد شده بر روی بک‌گراند من تغییر خواهد کرد. بعضی وقتا با کمی وقت و تغییر فالاف ممکن است اتفاق بهتری بیفته. من کمی زاویه نورم رو به سمت پایین هدایت میکنم. تغییرات این گونه رو سعی کنید که با وسواس و
حوصله بیشتری انجام بدیم. در نهایت شما به تایم عکاسیتون ممکن است 5 یا 10 دقیقه اضافه بشه، اما خروجی شما با وسواس و دقت بیشتری و نتیجه بسیار معقول‌تری برای شما خواهد داشت. همونطور که می‌بینید با کمی پایین آوردن زاویه نور، فالاف من هدایت شد به سمت پایین پروداکت من و از درب پروداکت بلافاصله شروع به پخش به گرادینت با در فاصله کوتاه گرادینت شروع شد و به تیرگی رفت. البته من فکر می‌کنم که برگردونم به حالت قبل و کمی حتی نورم رو به سمت عقب هدایت بکنم که سایز فالاف من بزرگتر بشه و دایره جذابتری رو از لحاظ فضای نوری داشته باشیم. کمی هم به سمت راست برای اینکه به اصطلاح در مرکزیت نور من قرار بگیره. خب تصور من هستش که اتفاق جذابی افتاد. اگر تصمیم به تغییرات دیگری داشتیم در طول مدت عکاسی به هر حال این رو انجام خواهیم داد. یکی از اتفاقهایی که من فکر میکنم میتونه کمک کنه به جذابیت ما به دلیل اینکه سطح به اصطلاح پروداکت من بافتی رو که شما در بالای این پروداکت میبینید به صورت طلایی چاپ شده و من دوست دارم برای اینکه فرم درب به اصطلاح این اتکلون ما زیباتر در بیاد و بافتی که درب اتکلون داره به صورت دایره در دو اطراف به اصطلاح درب اتکلون ما چرخیده شده و ما میتونیم از هر زاویه که به صورت مایل رو بتابونیم بافت و تکسچری رو که ایجاد شده از زیبایی اتکلون هم کمک میکنه بیرون کشیده بشه و دیده بشه و رنگ طلایی دیده بشه. من در این عکاسی فکر میکنم من اگر نوری رو از هدلایت کنترل شده هدایت کنم بر روی دوربینم که سطح به اصطلاح بالای اتکلون من و درب اتکلون من رو روشن کنه اتفاق خوب خواهد افتاد. من نوری رو نور هدلایت هم رو تنظیم میکنم. این نور رو هم مدلینگش رو فقط از لحاظ بحث دیداری که زاویه من دقیقا سنتر باشه با پروداکتم انجام میدم. من از رفلکتور زوم استاندارد استفاده کردم و شما زمانی که در تصویرتون من رفلکتور زوم رو گذاشتم عکس اولم رو میگیرم، اتفاقی که در تصویر من میفته حجم نور هم حالا بالا است. اتفاقی که در تصویر من میفته که خیلی زیاد همینجا نور من رو حجمش خیلی زیاده. رو چنده؟ تقریبا نصفه بکنید. بسیار اتفاقی که در تصویر ثبت شده ما افتاده به دلیل اینکه من با توجه به اینکه از رفلکتور زوم استفاده کردم، رفلکتور زوم ها فالاف مشخصی دارند، جمع کنندگی مشخصی دارند، اما پرتاب نور من به اطراف به گونه‌ای هست که در بک‌گراند من هم تاثیر میذاره و من بک‌گراندم رو که به صورت مستقل نور پردازی کرده بودم باعث شد که به اصطلاح روشن بکنه. من اگه قرار باشه که گاهی اوقات شما این میزان روشنی رو دوست دارید و اصلا تأثیری که گذاشته میشه آمدانه این کار رو میکنید کمی با نوری که برای فضای دیگه میخوایم بتابونیم به اصطلاح روشنایی در قسمت دیگه ایجاد بشه. اما من در این عکاسی علاقه به وجود اومدن این روشنایی ندارم و همین خاطر میام از هانیکام استفاده میکنم و تقریبا از هانیکام 5 درجه که از ریسنای هانیکام استفاده میکنم و این رو
بر روی رفلکتور زوم هم نصب میکنم، باعث میشه فالاف نوری من جمع‌تر شده، تمرکز نورم بیشتر بشه و قطعاً به دلیل مانعی که ما جلوی نورمون قرار دادیم از حجم نور ما کاسته خواهد شد که خب هانیکام ریزی است و قطعاً خورندگی زیادی در نور داره، جذب نور بسیار زیادی داره. من تخلیه میکنم و شما همینطور که میبینید ما دیگه تأثیری در بک‌گراند ما نداره، نور بک‌گراند ما رو به حالت قبل برگردوند و بافتی رو ما در بالای پروداکتمون داریم و رنگ طلایی که بر روی محصول طراحی شده هم نمایان شد. اما نور هارش و پرکنتراستی که بر روی درب به اصطلاح محصول من تابانده شد تا این قسمت برای من جذابیت بصری که مد نظر و کانسپت من هست رو به اصطلاح به وجود نیاورده. من تصمیم دارم با استفاده از دیفیوزر دیگری در جلوی نور من نور خودم رو کمی گسترده تر کنم. با توجه به اینکه فالاف من مشخص هست، دیفیوزر رو وقتی قرار بدم بر روی هدلایتم نور من کمی گسترده تر میشه، پودری تر میشه و اما تأثیری بر بک‌گراند من نخواهد داشت. یه دبل دیفیوز رو من بدیم، یه دونه پای از پای استفاده بکنیم. من مدلینگ این نورم با وجودی که کم هستش الان خاموش میکنم. مدلینگ برای پیشنمایش شما هست و حالا نورهایی که LED هست، من نور که در پایین کار قرار دادم نوری هستش که LED هست و حرارتی به اون صورت نداره و آسیبی به مادیفایرهای من نمیزنه. اما نور بالا تنگستن از حرارت زیادی داره، قطعا ممکن است هانیکام و مادیفایر من رو دچار مشکل بکنه. من برای اینکه این صاف بشه فقط باید نگاه کنیم که من در لایو نگاه کنم ببینم تا کجا میتونم سطح دیفیوزرم رو ارتفاعش رو کم بکنم که در کادر من دیده نشه. ببینید ببینید تو این قسمت من پایین بیارم در کادر من دیده میشه، کمی بالا میبرم و نورم رو دیفیوزرم رو فیکس میکنم. دیفیوزر من سطح بالای پروداکت من رو پوشانده. من مدلینگم رو یک بار روشن میکنم برای اینکه فضایی که داره روشن میشه توسط مدلینگ هدایتش کنم به سمت بالای پروداکتم و تاثیر شما در نورپردازی ببینید. خب قطعاً حجم نور من با توجه به اینکه مانع دیگری، نرم کننده دیگری که قسمت از نور رو جذب میکنه و اگر به صورت پودری پرتاب میکنه قرار دادم، قطعاً حجم نور من کم خواهد شد. من به صورت پیش‌فرض فلاشم رو یک استپ نوری، یک استپ کامل بالا میبرم. اتفاقی که در استودیو میفته. خب یک استپ فلاشم رو نورم رو بالا بردم، تخلیه میکنیم و بسیار عالی. ببینید سطح نور پرتاب شده از حالت هارش که در قسمت قبل بود به حالت نرمتری تبدیل شد، با وجودی که من یک استپ نورم رو بردم بالا، اما همچنان میبینید که یک حجم جذابی رو روشن کرده برای من. اما حجم نور من کم است. همینجان اگه لطف کنید یک استپ دیگه نور رو، یک استپ کامل دیگه نور رو برید بالا. من یک استپ دیگه نور هدلایت هم میبرم بالا. ببینید من در با افزایش نور کاملا نور ما، هایلایت ما قوی تر شد، حجم بالای درب کلون ما بیشتر در اومد و دیده شد و ما بافت رو هم داریم و در اتفاقی که بر روی سطح
اتکلون من افتاد هم نقاط طلایی رو روشن کرد و اتفاق جذابی بود که تقریبا داره فرم اتکلون من کامل‌تر میشه. من از شما خواهش میکنم نیم استپ دیگه نور من رو ببرید بالا، تا انتها نیست چون تا حجم نه، نیم استپ دیگه نور من رو ببرید بالا. فکر میکنم برای اینکه من کمی فالافم رو گسترده تر بکنم احتمال هست هانیکامم رو عوض کنم، هانیکام درشتری بذارم. یک استپ دیگه ما رو بالا بردیم و سطح درب پروداکت ما روشن‌تر شد. برای اینکه امتحان بکنیم من برای اینکه فالاف نوریم رو کمی بر روی دیفیوزرم بیشتر باز بکنم، هانیکام خودم رو از جنس درشتری استفاده میکنم. هانیکام یا همون زنبوری که گفته میشه، من یک سایز درشتر استفاده میکنم و خب قطعا زمانی که من یه سایز درشتر هانیکام رو استفاده دارم میکنم، هانیکام درشتر استفاده میکنم، حجم نوری که داره پرتاب میشه کمی بیشتر خواهد شد، فالاف نوری من از میزان جمع شدهش کمی بازتر خواهد شد و سطح من باید روشن‌تر و پخش نور من بیشتر باشه. و همین خاطر من زوم میکنم. شما در تصویری که میبینید، ببینید در تصویر قبل ما فالافمون به گونه‌ای بود که سطح ما به این گونه روشن میشد، یعنی قسمتی از سطح من روشن میشد، بدنه من به اصطلاح فرم گرادینت های این نقطه های طلایی که بر روی اون بود روشن میشد و دیده میشد. و من زمانی که هانیکامم رو عوض کردم حجم نور من بیشتر شد و نقاط طلایی من تقریبا پخش نور من بیشتر شد و نقاط طلایی من که در روی بدن هست بیشتر نمایان شد. من از حمید عزیز خواهش میکنم نور بالای درب اتکلونم به دلیل تعویض هانیکام و پخش نور بیشتر 3 استپ ریز نورم کم میکنم تا نور هدلایتم رو به ایدئال‌ترین حالتی که مد نظر من هست برسونم. فکر میکنم که ببینید با 3 استپ کوچک که ما کم کردیم از اون حالت اوور شدن یا نزدیک به هات اسپات شدن خارج شد و اتفاق خوبی برای به اصطلاح نور بک‌گراند افتاد. من الان که داریم عکس رو میگیریم به هر وقت آنزوم میکنم دارم جنس فالافی که بر دیفیوزر من اتفاق میفته نگاه میکنم، احساس میکنم که خیلی دوستش ندارم. من دوست دارم که این گرادینتی که اینجا شده و بر بک‌گراند به وجود اومده و فرمش رو کمی نرم‌تر کنم. به این خاطر ما بر روی به اصطلاح فیلترهای رنگی یا ژل‌های رنگی که فروخته میشه و برای نورها میتونیم بذاریم، بعضی از این به اصطلاح فیلترهای رنگی یک فیلتر بیرنگ یا شیری رنگ دارن که این فیلتر نقش دیفیوز کننده نور رو بازی میکنه. من یک بار از آقای نوازی از حمید عزیز خواهش میکنم این دیفیوزر رو قرار بدن جلوی نور بک‌گراند، شما تغییرش رو ببینیم و یک بار فیلتر آبی رو به اصطلاح اضافه میکنم. اول بدون فیلتر آبی کمی نور من به مقدار بسیار کم، در حد 1 یا 2 استپ ریز نور من کم خواهد شد، ولی نرمتر، گرادینت نرمتری رو شما خواهید دید. من گرفتیم چه؟ خب الان شما تفاوت نوری که دیفیوزر من داره درست میکنه که من جلوی نورم، جلوی منبع نور قرارم، ببینید نور بسیار بسیار پخش شدن نور بیشتر شد، یه نور گرادینت بسیار جذابی ایجاد کرد. فراموش نکنید مودیفایرهای شما وقتی فروخته میشن ممکن هستش که خیلی کم استفاده بکنید از این فیلتر بیرنگ، اما معجزه‌ای که در نور بک‌گراند من رخ داد و نرمش جذابی که پودری شدن نوری که بسیار بسیار جذاب ایجاد شد از روشنی به سمت اطراف و گرادینتی که ایجاد شد داره پرتاب میشه، با اضافه کردن همین دیفیوزر به اصطلاح به تصویر من اضافه شد. گاهی اوقات دوست دارید این اتفاق در عکستون بیفته، گاهی اوقات نور هارش و شدید رو نیاز دارید که کاملا برمیگرده به کانسپت شما. من خواهش می‌کنم فیلتر آبی رو هم قرار آبی رو با دیفیوزر. آره
ما فیلتر دیفیوزر رو قرار میدیم و فیلتر آبی رو هم بر روی اون قرار خواهیم داد که کمی حجم نور من کمتر میشه ولی این نور بسیار نرمی که هست، یعنی اول دیفیوزر بعد فیلتر آبی. بسیار عالی. بسیار رنگ و تصویر جذابی برای من درست شد. گرادینت تاش، شما وقتی عکس رو نگاه میکنید یه تاش سفید رنگ بسیار بسیار جذابی از نور بک‌گراند من اضافه شده. رنگ آبی پروداکت من که شیشه‌ای هست با توجه به فرمی که داره کاملا جذاب داره دیده میشه. نقطه های طلایی که بر روی محصول برای زیبایی محصول تولید کننده به عنوان یک فرم گرافیکی یا چاپ گرافیکی ایجاد کرده کاملا داره دیده میشه. درب پروداکت من و رنگی که برای اون هست بسیار جذاب به اصطلاح فرمش در اومده. حالا من احتمالاً تاش نوری رو به این فرم اضافه خواهم کرد و نور بک‌گراند من هم تا این لحظه اتفاق خوبی بوده. من چیدمانی که برای سنگ‌های کف کار استفاده کردم به دلیلی هستش که عکس رو به این گونه من خودم از لحاظ بصری دوست ندارم. تصمیم دارم که بعد از اینکه نورهای ما کامل شد با یک یا دو بار یا دو سه بار تکرار کردن اکتی رو به صورت پایین تصویر اضافه کنم یا بخاری رو به فضای به میانه سنگ‌ها بخاری رو هدایت کنم که علاوه بر اینکه بخار باعث شکست نور میشه و نور من رو دیفیوز میکنه، فضای وهم‌آلود و جذابی رو به قسمت پایین تصویر من اضافه خواهد کرد که نوری که از پایین ما تابوندیم که لابلای سنگ‌ها میاد باعث جذاب‌تر شدن دیفیوز و فرم بخار ما خواهد شد. البته هنوز به اون مرحله نرسیدیم و من فکر میکنم آقای نوازی نور بک‌گراند من رو به اندازه 3 استپ ریز زیاد کنید. من ببینم هات اسپات اینجا رو عوض 3 استپ ریز اگر زیاد بکنید فکر میکنم که نور من جذاب‌تر باشه. مرسی. ببینید من 3 استپ ریز نورم رو اضافه کردم. احساس میکنم که گرادینتی هم که ایجاد شد و فضای کلی نورم و داخل شیشه من روشن‌تر شد و تصویر من اتفاق جذاب‌تری افتاد. برند من هم به رنگ طلایی چاپ شده. من الان تصمیم دارم نوری رو به اصطلاح پروداکتم اضافه کنم که برای روشن شدن برندم و ایجاد یه تاش نوری ممکن هست که ما بخوام قسمتی از برند ما از روشنایی به تیرگی بره ولی فرمش در بیاد. برای همین من بدون اسپاتوش هم ببینید یه نور به اصطلاح نور بعدی خودم رو از زاویه تقریبا هم سطح پروداکتم با یک اسنود که پروداکت جذابی است، در خیلی موارد آزاردهنده است اما برای فالاف کردن حجم فالاف کم حجم نور استفاده میشه. اسنود من داخلش نقره‌ای هست، یعنی خیلی خورندگی نور نداره. اسنودهایی ما داریم که به رنگ مشکی هستن و کمی افت نور رو خواهیم داشت و دهانه اسنود من هانیکامی داره که سطح کوچکی هم به هر حال دایره کوچکی هم داره. من نورمون رو روشن میکنیم. با توجه به مدلینگمون من به گونه‌ای هدایت میکنم قسمتی از سطح پایین و نور من داره هدایت میشه، قسمتی از برند من رو داره روشن میکنه، کمی تاش نوری بر روی لبه سنگ من میاره و قسمتی از درب پروداکت من رو هم روشن خواهد کرد. ما حجم نورمون هم بر روی 1/4 قرار دادیم. یک بار تخلیه میکنیم ببینیم که آیا اتفاقی قرار هست برای برند ما بیفته رخ داده یا نه. ببینید برند محصول من به رنگ طلایی روشن شد. من از زاویه‌ای با اسنودم نور رو پرتاب کردم که قسمتی از نور من پرتاب بشه بر روی درب
به اصطلاح پروداکت من، درب پروداکت من از زاویه دیگر روشن بکنه، یه هات اسپات جذاب رو درست بکنه. با تغییر زاویه ما میتونیم میزان بالا یا پایین هدایت به اصطلاح نور رو تغییر بدیم. شما همینطور در این تصویر میبینید من تیرگی رو در قسمت سنگ پایینی داشتم به دلیل اینکه این پروداکت ما بر روی تعدادی سنگ کشیده شده و قرار هست فضای وهم‌آلود پایین اون درست بکنیم. این تیرگی رو با استفاده از زاویه اسنود هم گرفتم. اگر ما تصمیم داشته باشیم که حجم برندمون تغییر بکنه از لحاظ نوری و توجه به کانسپت شما جذابیت تصویری بیشتر بشه، میتونیم این کار رو بکنیم. اما زمانی که من دارم زوم میکنم شما ببینید به دلیل اینکه من نورم رو از زاویه دارم پرتاب میکنم و روی برند من نوشته کمی به دلیل جوهری که استفاده شده یه بافت بسیار جذابی بر روی خود برند ما وجود داره. با توجه به زاویه‌ای که انتخاب کردیم بافت تکست ما هم روشن میشه که اگر من میامدم اسنودم از مستقیم به اصطلاح پرتاب میکردم، نورم رو از زاویه مستقیم نسبت به دوربین پرتاب میکردم، تقریبا داشتم سایه ها رو به حداقل خودشون میرسوندم یا از بین میبردم. اما دیگه این بافت جذابی که بر روی پروداکتمون ایجاد شده رو نداشتیم. این اضافه کردن نور اسنود من هست. تصور من این است که اگر من بتونم در قسمت مقابل دربه به اصطلاح فرم دربه این اتکلون من نور دیگه رو هدایت بکنم که میتونه منبع نور نباشه، از یه رفلکتور اضافه بشه، میتونم هایلایت دیگری رو در قسمت تیرگی دربم درست بکنم که احتمال میدم که به زیبایی کارم خیلی کمک بکنه. از یه پای رفلکتور دو تا گیره اگه به من بدید، اون رفلکتور نقره‌ای ماتو بیارید که کمی شدیدتر نور رو برگردونه. من تصویرم بر روی لایو میزنم که از رو پریویو ما اتفاقی که قرار هست برای برندمون بیفته. اینا رو فکر می‌کنم که من سعی کنم با دو تا گیره رفلکتورم رو قرار بدم. همینجان فکر می‌کنم که بیایم جلو کم کج بکنیم. کج ما میسته نمیشه، اینجوری نمیشه مایلش کرد. فکر میکنم خوبه. ببینید الان همینطور که میبینید در لایو ویو من داره دیده میشه تاش نوری با توجه به این رفلکتور نور من از سمت اسنود داره تابانده میشه به قسمت مقابل زاویه مقابل. یک بار من تصویرم رو میگیرم، عکسم رو میگیرم، اگه نیاز به اضافه و کم کردن بود در تصویر میبینیم و نور رو تغییر میدیم. بسیار عالی، بسیار عالی. ببینید در تصویر اول من تیرگی رو داشتم که زمانی که رفلکتورم رو اضافه کردم هایلایت بسیار جذابی با توجه به برگشت نور از سمت اسنود برای من درست شد که تصویر من رو بسیار بسیار جذاب کرد. من فکر میکنم که اتفاق دیگری از لحاظ نوری نباید بیفته و ما بریم که بخار و اکتمون رو اضافه بکنیم. اگر نیاز بود برای ایجاد فضای وهم‌آلود و مه‌آلود نیاز بود ما از به اصطلاح تایم کانتینیوس هم استفاده می‌کنیم. اگر با به اصطلاح تزریق بخار و فرمی که ایجاد شد به نتیجه ایدئال رسیدیم که خب نیاز به نور کانتینیوس نخواهیم داشت. من از حمید نوازی عزیز از عکاسای بسیار خوب، دوست بسیار خوب من که همراهی می‌کنن من در این عکاسی خواهش می‌کنم که ما بخار رو به تصویرمون اضافه کنیم. همینجا می‌خوایم با یک مثلا لوله‌ای ما هدایت کنیم به بین از پشت پرفشار بزنید بین سنگا، یه بار ببینیم چه اتفاقی از پایین میفته. یعنی بخار رو پرفشار بزنید که یک بار با حجم زیاد بیاد، زمانی که داره کمی بخار میخوابه من عکسم رو بگیرم. بله
یک بار دیگه همین صورت پرسش ها. همین یک بار هم از زاویه روبرو به این قسمت های پایین مخصوصا از این قسمت هدایت بشه به سمت بالا. چند بار به اصطلاح هدایت بخار و مرسی عکسمون رو تکرار میکنیم. ممکن هستش که رسیدن به فرم ایدئال دفعات متعددی رو زمان ببره. احتمال داره که شما قسمتی از تصویرتون رو یعنی قسمتی از اکت بخاری که ایجاد میشه در یک تصویر ایدئال شما باشه، قسمت دیگری در تصویر دیگه به دلیل اینکه دوربین ما کاملا به صورت ثابت به صورت منوال تنظیم شده، استابیلایزر لنز اون خاموش هست که به اصطلاح جابجایی رو در ثبت‌های متفاوت ایجاد نکنه، ما خیلی راحت میتونیم با 2 یا 3 فرم به اصطلاح 3 فرم عکس رو بر روی همدیگه در نرم افزار گذاشته و قسمت هایی که بخار با جذابیت خودش ثبت شده رو با اتفاق ماسک و یک براش سفید به تصویرمون اضافه کنیم و بتونیم با اکتی که در 2-3 فرم به اصطلاح ایجاد شده به تصویر ایدئال مد نظر خودمون برسیم. من یک بار بخارهای ایجاد شده، ببینید فضای جلوی سنگ‌ها رو که در فلویی کار من هم هست فضای وهم‌آلود خوبی داره در این تصویر. در این تصویر هم اتفاق بسیار جذابی افتاده. من البته قسمت‌های بالا رو خیلی علاقه ندارم، شاید حالا بعداً استفاده هم بکنم، ولی به همین صورت ما سعی می‌کنیم که چندین بار دیگه این پروسه رو تکرار بکنیم، ببینیم به فضای در قسمت‌های مختلف تا به فضای ایدئال خودمون برسیم. ممنون میشم. دوستان خوبم، ما بعد از حدود 10 بار تکرار کردن به فرم‌های ایدئالی که مد نظرمون هست و قرار است در پست پروداکت یا اصلاح رنگمون به نتیجه نهایی برسیم و فضایی که برای اسلوگان یا کپشن در نظر گرفتیم به نتیجه رسید و امیدوارم که کنترل با وسواس نور استپ بای استپ، یعنی گام به گام، شما در طول عکاسیتون تجربه جذابی برای شما باشه و اتفاق خوبی افتاده باشه. من به اصطلاح فیلمی رو از روند سریع پست پروداکتم و فایلی که برای شما انجام شده رو هم در انتهای فیلم خواهم گذاشت. براتون لحظات بسیار بسیار خوبی رو آرزو می‌کنم.